بسم الله الرحمن الرحیم. یاد و خاطره همه شهدا، خصوصا امام شهیدمون حضرت آیت الله العظمی امام خامنه ای رو گرامی می‌داریم. البته این دوره 36-7 ساله رهبری و زعامت حضرت آقا پر از خاطره است و فکر می‌کنم عموم ملت ایران از ایشون خاطرات متعددی دارند، در سفرهای استانی، در دیدارها. شاید بخش عمده‌ای از مردم ما چفیه و انگشتر از آقا رو از ایشون به یادگار گرفتن و شاید خود همین یک سرفصل عاشقانه‌ای بین امام و امت هست. اما در مورد تعدادی از خاطرات که امکان گفتنش هست من خدمت عزیزان عرض بکنم. یک نکته‌ای در مشرب و ممشای رهبر شهیدمون پررنگ بود و اون توجه به دانشگاه، علم و نخبگان بود و به نظرم همه جامعه دانشگاهی ما و نخبگان ما به ایشون مدیون هستند. تأکید ایشون بر تولید علم، تأکید ایشون بر استقلال علمی، تأکید ایشون بر نخبه پروری، حمایتشون از المپیادها، حمایتشون از نخبگان، ایجاد بنیاد ملی نخبگان، معاونت علمی در ریاست جمهوری، توجه به مجموعه هایی مثل رویان و مجموعه های علمی دانش بنیان، اینها سرفصل گسترده ای از اقداماتی هست که حضرت آقا در حوزه علم انجام دادن. من به شما عرض بکنم بنده در دفاع از جامعه نخبگان و از حرکت علمی کشور تا نفس دارم ذره‌ای کوتاه نخواهم آمد. و میدونم که این حرکت با برکتی است. این انشاءالله عاقبت به خیر است این حرکت و انشاءالله پیش بریم. و توجه ایشون به علم و اینکه بارها و بارها فرمودن العلم سلطان، این علم قدرت ایجاد میکنه و جامعه ما بایستی استقلال علمی داشته باشه، تولید علم داشته باشه، در رتبه های بالای علمی قرار بگیره. من جمله یکی از این موارد توجه ویژه‌ای که ایشون به دانشگاه‌های خاص داشتن. ببینید، اولا دیدار حضرت آقا با دانشجوها و دانشگاهیان در ماه مبارک رمضان که تقریبا در سالهای متمادی این تکرار شد و حضور ایشون در دانشگاه‌ها یا دعوت از دانشگاه‌ها و اساتید دانشگاه و دانشجویان در حسینیه امام خمینی یه سرفصل ارزشمندی هستش. خاطرم از سال 1384 روز عید قدیر دانشجویان و اساتید و دانش آموختگان دانشگاه امام صادق مهمان حضرت آقا بودند در حسینیه امام خمینی. جلسه بسیار صمیمی بود، فضای بسیار شیرینی بود. بنده اون سال اولی بود که هیئت علمی شده بودم در دانشگاه و خدمت حضرت آقا رسیدیم. هم دانشجوها هم اساتید صحبت کردن. اونجا آقا روی یک بحثی تأکید داشتن و اون اینکه دانشگاه امام صادق علیه السلام یک پدیده ممتازه و برای اولین بار بحث مرجعیت علمی رو مطرح کردن که دانشگاه امام صادق علیه السلام بایستی مرجع علمی پژوهش هایی هستش که در سراسر دنیا انجام میشه. من بعد از جلسه خاطرم هستش که با یکی از اساتید که استاد مدیریت راهبردی و استراتژیک هستن صحبت میکردم. ایشون فرمودن که اگر اون موقع میفرمودن که میلیاردها تومان داده بشه به شرکت‌های مشاوره‌ای حوزه استراتژیک که بخوان برای یک مجموعه‌ای بیانیه مأموریت یا هدف یا یک چشمانداز بنویسن، شاید به این زیبایی که
مقام معظم رهبری اون سال در سال 1384 بیش از 20 سال قبل فرمودن بحث مرجعیت علمی به این زیبایی نمیشد و این نگاه راهبردی ایشون و توجه به علم یکی از ممیزات ممتاز ایشون بود که در تاریخ خواهد بود. کاری کنید که دانشگاه امام صادق نه فقط در مقایسه با فلان دانشگاه دیگری که در تهران یا در شهرستان دیگری است یک رتبه جلوتر به دست میاره، این کافی نیست. کاری کنید که این دانشگاه مرجع تحقیقات مراکز علمی دنیا و دانشگاه‌های دنیا بشه. خاطره دوم که میخوام خدمتتون عرض بکنم این که نسبت ما با امام شهیدمون فقط نسبت یک رهبر در تراز رهبرهای جهانی با ملت خودش نیست. این یک واقعیتیه در نظام شیعی و در نظام ولایت فقیه. نسبت ما با امام و نایب امام نسبت امام و امته. لذا برای ما رابطه بیش از اونی که رابطه عقلی یا مبتنی بر توزیع قدرت یا محاسبات مادی باشه، محاسبات معنوی هم داره و این خیلی مهمه در تحلیل جامعه شناختی و حتی الهیاتی از مسئله ولایت فقیه و حکومت اسلامی. خاطرم هستش که مکرر ما در زندگی شخصیمون و حتی زندگی اجتماعی و سیاسی می‌دیدیم که حضور آقا، بیان آقا، اشارت‌های آقا راهگشای خیلی از گره‌هایی بودش که در طول مسیر ایجاد می‌شد. حالا هر کسی احتمالاً تجربه‌هایی داره از این و جامعه هم تجربه‌های متعددی از این موضوع داره. خاطرم هستش که در دوره مسئولیت یه دوره خیلی مسئولیت به من فشار آورد و واقعاً خسته شده بودم از برخی از ناملایمت‌ها و کم لطفی هایی که گاهی اوقات حتی از جریانات بظاهر همسو صورت می گرفت. دیداری بود خدمت حضرت آقا میخواستیم برسیم، دیدار مسئولین بود. من کاری رو بعد انجام میدادم و گزارش رو تهیه میکردم با همکارانمون در سازمان. با تأخیر رسیدم ولی این تو ذهنم بود که یه جوری حتی اگر بتونم از مسئولیت کنار بکشم. وارد حسینیه که شدم مراسم شروع شده بود. حضرت آقا هم سخنرانیشون شروع کرده بودن. طبیعتا من بایستی انتهای جمع صندلی هم گذاشته بودن. تو ذهنم هستش که ایامی بودش که همچنان اون فاصله گذاری کرونا هم باید رعایت میشد. اون انتهای مجلس نشستم. به محض اینکه نشستم دقت کردم دیدم حضرت آقا دارن در مورد داستان حضرت یونس صحبت میکنن و اینکه بدون اجازه خداوند اون مأموریتی که بر عهده‌اش بود رو با جنبندی شخصی خودش کنار گذاشته و مأموریت رو نیمه کاره رها کرده و خداوند اون رو به یه معنا دچار یک بلا و فتنه و گرفتاری کرده که اگر نبود استغفارش خداوند می‌فرماید که اون رو تا الی یوم یبعثون ای بسا دچار این بلیه و فتنه خواهد کرد. واقعیتش این بود که اون لحظه‌ای که آقا داشتن این رو می‌فرمودن من احساس می‌کردم مستقیما دارن با من صحبت می‌کنن تو اون جمع و دارن میگن که شما اجازه ندارید مسئولیتی که بر عهده گرفتید به خاطر سختیش یا به خاطر شماتت‌ها یا به خاطر اینکه ناامید هستید از برخی از مسئولین و اینها کنار بذارید. و رابطه معنوی که از این بیان برای من ایجاد شد یه قوت قلبی برای من ایجاد کرد که نه، انگار آقا اصلا مستقیما دارن به من این مطلب میفرمایند و بایستی بچسبم به کار، به وظیفه‌ام انجام بدم ولو هر اتفاقی رقم بخوره. یه بار خدمت حضرت آقا رسیدیم، دیداری بود سه شنبه ها و بعد از نماز ظهر. حالا داخل پرانتز بگم من مکاتباتی گاهی اوقات بعضی از مطالب رو خدمت ایشون
یا مستقیم با سیستم اداری یا به صورت با واسطه هایی خدمت ایشون میرسوندیم که خب در اغلب مواردم شهید بزرگوار شهید دکتر مصباح الهدی باقری کنی بودن. من یه مطلبی رو خدمت حضرت آقا نوشته بودم چند ماه قبلتر، شاید 6-7 ماه گذشته بود از اون مطلبی که خدمت ایشون نوشته بودم و واقعیتش فراموشم کرده بودم توی این شلوغی کارها و یه جواب اجمالی گرفته بودم ولی خب اونطوری که فکر میکردم نبود. بعد از نماز ظهر همه ایستاده بودن که حضرت آقا می اومدن تک تک افراد رو تفقد میکردن، صحبت میکردن، پرسش و پاسخی بودش. یکی از آقایون دفتر هم معرفی میکردن در بعد مواجهه که مثلا ایشون فلانی هستش. آقا به بنده که رسیدن اون عزیزمون خواستن منو معرفی کنن. من احساس کردم که اصلا آقا منتظر معرفی نبودن، میشناختن، حالا ای بسا در تلویزیون دیده بودن یا بالاخره گزارش‌های قبلی. به محض اینکه مواجه شدیم به بنده فرمودن آقای لطیفی اون مطلبی که شما نوشته بودید برای من راهش اون نبود که در نامه نوشته بود، چون من یه راه حلی هم پیشنهاد داده بودم. واقعیتش اینه که من یه دفعه شوکه شدم، چون من یه مطلب دیگه میخواستم خدمت ایشون عرض بکنم و اصلا این تو ذهنم نبود و ایشون لابلای این همه نامه هایی که نوشته میشه، مطالبی که گفته میشه، مسائلی که هستش، به محض اینکه با بنده مواجه شدن معلوم بود که این تو ذهنشون کاملا پررنگه و نقش داره و بلا فاصله به من گفتن که فلانی راه حلش اون نبود که نوشید و یه راه حلی رو فرمودن همونجا، گفتن بعد این کار رو شما انجام بدید و برای من خیلی هم امید بخش بود، هم به یه معنا مسئولیت آفرین بود که آقا چقدر نسبت به این مکاتبات حساسن و حواسشون جمعه و چه حافظه‌ای، چون چند ماه گذشته بود. خداوند ایشون رو غریق رحمت کنه، ما رو مدیون ایشون نکنه، چون ایشون حقیقتاً همه این مکاتبات رو به نظر میرسید که با یه دقتی مطالعه میفرمایند، در ذهن دارن و براش راه حل دارن، پیگیری میفرمایند. یه خاطره‌ای هم حالا چون بحث آقا مصباح شد عرض بکنم. 2 خاطره از ما در دانشگاه یه سلسله پایان نامه‌هایی رو شروع کردیم در مورد سبک فرماندهی فرماندهان ذیل اون بحث مدیریت جهادی که بازم از ابداعات امام شهیدمون بود. ببینید ما در دانش مدیریت انواع سبک‌های مدیریتی داریم ولی اون سبک مدیریتی که متناسب با بوم و فرهنگ ایرانی باشه شاید نشه به این راحتی توی این سبک‌ها پیدا کرد. اقتضای این نظریه‌ها بوم خودشه، در کشور خودشونه. خیلی از این نظری پردازا هم همینو میگن آقا این متناسب با فرهنگ و بوم خاص خودشه. خب حضرت آقا ماحصل تجربه مدیریتی خودشون و آنچه که در عرصه واقعی دیده بودن و تجربه کرده بودن یه مفهومی رو در دانش مدیریت به عنوان سبک مدیریت جهادی مطرح فرمودن و حتی برای این مصادیقی رو هم معرفی کردن که من جمله شهید بزرگوار شهید حاج قاسم سلیمانی و بعد شهید بزرگوار شهید آیت الله رئیسی بود. خب ما کارایی انجام داده بودیم در اون سالها. خاطرم هستش که یک پایان‌نامه که خیلی هم زحمت کشیده شده بر اون پایان‌نامه، خاطرم از تو اون پایان‌نامه شهید بزرگوار شهید رشید هم با عنوان کسانی بودن که باشون مصاحبه شده بود، با خیلی از فرمانده‌ها که برخی از اون الان شهید شدن مصاحبه شده بود در مورد شخصیت فرماندهان جنگ، مثل شهید صیاد شیرازی، شهید باکری، شهید حسن باقری و یه کار ارزشمندی صورت گرفته بود. خب نمره عالی هم گرفت اون دانشجویی که این کار انجام داده بود. راهبری کارم پایان‌نامه با آقای دکتر باقری بود. فکر میکنم من تو اون پایان‌نامه داور پایان‌نامه بودم. این پایان‌نامه خدمت حضرت آقا رسید. حالا ببینید رهبر انقلاب نسبت به موضوع چقدر اهتمام داره، براش مهمه، کار علمی رو جدی میگیره، نمیگه آقا حالا کار علمی دیگه من فرصت نمیکنم مطالعه بکنم، براش مهمه، وقت گذاشته بودم مطالعه فرموده بود. در جمعی صحبت شده بود، اینو آقا مصباح برای بنده تعریف میکردن. اونجا آقا خیلی تشکر کردن، تقدیر کردن، گفتن کار ارزشمندی انجام شده و
تشویق کردن این تیپ کارها رو. تا اینجای کار خب خیلی طبیعی به نظر میرسه اینا. بعد آقا مصباح گفتن خصوصی آقا به بنده فرمودن خب نه دیگه در جمع، در خصوصی فرمودن که خب این پایان نامه انجام شد، دفاع هم شد، کار ارزشمندیه، ولی این باید بیاد توی زندگی مردم. این نباید به عنوان یک پرونده‌ای برای ارتقا و ترفیع تلقی بشه. حالا یک دانشجو پایان نامه ارشدش رو گرفته، استادش مثلا حالا امتیازش رو گرفته. این که اهتمام داشتن که اولا ما سبک و الگوی مدیریتی خودمون رو بشناسیم، به نحو علمی استخراج بکنیم، نمونه‌های واقعی اون رو سر دست بگیریم و نشون بدیم و از اون مهمتر اون رو باز تولید بکنیم و تکرار بکنیم. این نگاه نظاممند و به قول امروزی‌ها سیستماتیک به مدیریت و رهبری یکی از اون ممیزات و امتیازات منحصر به فرد حضرت آقا بود که واقعا برای ما جذاب بود و بعد از اون زمینه‌ای شد که مرکز رشد و کارهای این تیپی رو آقای دکتر باقری شروع بکنن که بتوانیم آنچه که تولید علمی میشه و همین کار شبیه این کار برای شهید سید حسن نصرالله انجام شد، شبیه این کار برای شهید زین الدین انجام شد، شهدای دیگه انجام شد که بتوانیم اون رو بیش از آنچه که در کتاب‌ها و مقالات هست بلکه در الگوی رفتاری مدیرانمون در مرحله دولت سازی ببینیم. متاسفانه توی فضای مجازی و جریان نفاق و ضد انقلاب یه تصویری گاهی اوقات از امام شهیدمون و زندگیشون درست شده بود که ما که از نزدیک با خانواده ایشون و رفتار ایشون آشنا بودیم واقعاً هیچ نسبتی بین اون چی که توی رسانه‌های بیگانه و ضد انقلاب گفته میشد و منش و رفتار ایشون و خانواده ایشون وجود نداشت. من بارها این رو عرض کردم، اینها مدیونن نسبت به حضرت آقا، اونهایی که این حرفا رو زدن در مورد زندگی ایشون. تجملات و خدمتتون عرض بکنم که مال و اموال و واقعا اینطور نبود. من یه مثال میخوام برای اولین بار عرض بکنم. ماه مبارک ماه رمضان بود، تقریبا شاید 10-15 سال قبل از این. من سحری خواب مونده بودم، سحر نخورده بودم. خب ما با آقای دکتر باقری با هم دیگه همکار بودیم و خب نزدیک هم دیگه هم بودیم، اتاقمون با هم دیگه ارتباطمون زیاد بود. همین صبح که آمده بودیم دانشگاه داشتیم با هم دیگه صحبت می‌کردیم. من گفتم که من دیشب سحری خواب موندم، سحری نخوردم، یه ذره احساس ضعف می‌کنم. ایشون گفتش اتفاقا ما هم دیشب برای سحری مسئله برامون پیش اومد. گفتم چی شده؟ ببینید این واقعا شنیده. خب ایشون خانوادهشون کودک شیرخوار داشتن، روزه نبودن طبیعتاً. خانم حضرت آقا هم ظاهراً کسالتی داشتن که نمیتونستن روزه بگیرن و آقا مصباح و خانوادهشون خدمت آقا بودن، با هم دیگه یه جا اون ایام بودن در ایام ماه مبارک. ایشون فرمود که نیمه شب آقا منو بیدار کردن برای سحری. دیدم که ایشون تو آشپزخانه دارن حلوا گرم میکنن، حلوا درست میکنن. رهبر انقلاب دارن حلوا درست میکنه. بعد یه قدری طول کشیده بود، نزدیک اذان صبح شده بود. بعد به من گفتن آقا مصباح بیا زودتر سحری ما. گفت ما دیشب نان و حلوا خوردیم، اونم آقا درست کرده بود. من به ایشون گفتم که آقا مصباح مگه نون و حلوا سحری میشه؟ گفت عموما آقا همین چیزای اینطوری. واقعا برای من عجیب بود که گفتم خب بالاخره تیم محافظا فلان. گفت خب نه دیگه، ظاهرا چون یه ملاحظاتی دارن، رعایت دارن، اگر برنامه رسمی چیزی باشه بله از اون سیستم، ولی اگه باشه توی اندرونی حالا گاهی اوقات چیزی هم بخوان و اینها. ولی اون شب من و ایشون روزه بودیم توی منزل، نان و حلوا سحریمون بود و من بعداً فکر کردم که این که حضرت آقا روی ساده زیستی مسئولین انقدر تأکید داشتن
از این جهت بود که خودشون هم این رو در عمل داشتن اجرا میکردن. حالا من همون موقع به آقا مصباح گفتم آقا اینا بگیم مردم باورشون نمیشه. گفتن بله همینطوره، شاید مردم باورش نمیشه. گفتن ولی بگیم. گفتن خب اگه بخوایم بگیم واقعا نمیدونیم چه اتفاقی میفته، ولی امروز میشه اینا رو گفت. به نظر من که رهبر انقلاب ما در این سطح ساده زیستی خودشون بلند شن، حالا حلوا گرم بکنن یا اصلا درست بکنن، بعد سحری ایشون یه همچین چیزی باشه، واقعا الگو و آموزنده و برای مسئولین ما در حوزه مواسات یک امر مهم مدیریتی تلقی میشه. آقا اون موقع 74 سالشه، 73 ساله پیرمرد بلند شده، یه پیرمرد 72 ساله بلند شده، خودش سحری درست کرده با این همه به ظاهر خدم و حشم و بالاخره خیلی آدمایی که حاضرند هزینه بکنن بیان. اصلا چون نمونه اینطوری داشتم، من یه دفعه ما یه باغی داریم برای پدر بزرگم و اینها در اطراف همدان، برای ما کشمش آورده بودن. کشمش همدان هم کشمش نسبتا خوبی برای ما آورده بودن. من آوردم دانشگاه، روی میزم بود. آقا مصباح اومد اتاق ما، همین صحبت کنیم، دید کشمشاش، این کشمشای همدانی یه چیزی درست کنن، سایه خوش بهش میگن، توی با تیزاب و اینا خشک نمیکنن، تو سایه میذارن، طول میکشه، ولی خب مواد شیمیایی نداره. بعد ایشون گفتش که این خیلی خوشمزه است. گفتم آره به اینا میگن سایه خشک و غیر از ایناییه که کم هم تولید میشه چون یه ذره فراوریش سخته. به تعبیر خودمونی میخورن مثلا. خیلی احساس کردم ایشون خوشش اومد. بعد خب میگم از ما برای ما همدان تحفه‌ای آورده بودن یه قدری، من شاید 2 کیلو اینا توی کیسه، فردا که اومدن دانشگاه برای ایشون آوردم. گفتم که اینو خانواده گفتن که حالا اگر واقعیتش با اینکه ما هم خیلی هم رفیق بودیم، تردید داشتم که آقا مصباح قبول میکنه یا قبول نمیکنه، چون بالاخره حالا ملاحظات ما هم رفاقت داشتیم، با هم بودیم. ایشون قبول کرد و گفت خدا خیرت بده. بعد گفتم که حالا مشکلی چیزی؟ گفت نه، ما گاهی اوقات واقعا زندگی حضرت آقا و برخی از نزدیکان ایشون از همین محله، چون آقا حقوقی نمیگیرن، نه شهریه نه حقوقی، از محل همین نزورات و همینا. و نکته اینه که حالا یه احتیاطی که بالاخره مراقبت هم توی بحث‌های امنیتیش هم توی ملاحظات بدبستونای این اتفاق، حال به یه معنا داشت، به لطف داشت به ما که آقا ما که میدونیم که شما الان چیزی نمیخواید سر این داستانا، سر مثلا 1-2 کیلو کشمش، و بردن. و خدمتتون عرض کنم که معلوم بود که گاهی اوقات همه یه کشمشه ساده‌ای که شاید یه خانواده خیلی راحت میتونه تهیه بکنه، برای این خانواده با این سبک از مراقبت‌های اخلاقی و رفتاری و اقتصادی که مخصوصا باز توی آقا مصباح خیلی پررنگ بود دیگه. یعنی من حساسیت‌های ایشون رو توی مراعات خمس و زکات و سهم امام و اینا میدیدم که چقدر ایشون وسواس داشت واقعا توی حوزه امور مالی. یه جایی من احساس می‌کردم این وسواسه شاید تو اصلا خطرناکه. مثلا ببینید مثلا یه دفعه یه کسی یه پولی آورده بود برای ایشون که ایشون خمس رو بگیره ببره خدمت آقا، بعد گذاشته رو میزش، مثلا دیگری اومده بود یه پولی هم گذاشته بود کنارش، بعد قاطی شده بود دیگه، دسترسی هم به اون آدم نداشت بپرسه دقیقاً چقدره. بعد میدیدم معادل همون پول از خودش گذاشته. بعد میگفتم چرا دیگه؟ گفت من احتیاط میکنم، میترسم قاطی بشه با پولای خودم، یا نمیدونم این حق و زحمه حق و تدریس چیزی بوده قاطی شده، احتیاطاً همه پولو خودم میدم. یعنی بعد گفتم خب با این وضعیت که نمیشه، زندگی نمیچرخه. میگم ما چون با هم دیگه در مورد مسکن ایشون که میدونید ایشون آقا مصباح گفتن اخویای آقای دکتر توی برنامه تلویزیونی گفتن. حالا من یه قدر اینو شرح هم بدم چون ما با ایشون گفتگوی اینطوری هم داشتیم. آقا مصباح بعد از ازدواجشون خب رفتن توی مجموعه بیت، اونجا یه مجموعه حفاظت شده بود، منازل مسکونی عموم مردم بود. حالا مردم برخیشون اونجا هم ساکن بودن، برخیشون هم خب به خاطر محدودیتی که توی رفت آمد ایجاد میشد، ترجیحش این بود که خونه رو اجاره بدن. طبیعتاً اجاره کی میخواد بگیره؟
مجموعه بیت میخواد اجاره بگیره. آقازاده های حضرت آقا اونجا ساکن بودن، آقا مصباح هم اونجا بودن. من این دفعه پرسیدم، گفتم که کرایه خونه اینجا چجوری تعیین میکنن بالاخره، چون خودمونم مستاجر بودیم مسئله‌مون. گفت آقا فرمودن که 3 تا بنگاهی اطراف رو پیدا بکنید، بیان این 3 تا بنگاهی قیمت گذاری بکنن، یه عددی میشه، اونو بذارید مبنای کرایه خونه. گفتم خب چونه زدنی چیزی فلان، بالاخره آدم میره بنگاهی یه چونه میزنه با ساب ملک و آقا فرمودن نه، حق چونه زنی هم ندارید، به خاطر اینکه اگه شما شروع کنید چونه زنی قطعا اون کوتاه میاد. میگه بالاخره این رهبری بالاخره یا میترسه یا علاقه است یا بالاخره هرچی هستش یه احتیاطی میکنه، بدون چانه زنی میانگین 3 تا بنگاهی رو باید مبنا قرار بده. لذا گاهی اوقات من حساب میکردم، بهش گفتم مثلا اگه شما این خونه رو مثلا جای دیگه بگیرید، چون هم موقع میگه هر جفتمون هم بچه داشتیم هم مستاجر بودیم و اینا، اگه یه جای دیگه بگیری ارزونتر برات در میاد. گفت بله درسته، ولی خب تیم حفاظت باید بیاد، بالاخره مراقبت هایی که لازم هستش و دسترسی ما به حضرت آقا و اینکه واقعا ایشون خب نسبت به حضرت آقا رابطهشون فراتر از یه رابطه عادی داماد و مثلا حالا پدر خانم یا حتی مثلا یه مؤمنی که نسبت به امام خودش یه ارادتی داره. واقعا ایشون جان فدای حضرت آقا بودن. از این جهت این براشون مهم بود که توی همون محدوده باشن با همه این سختی ها و محدودیت هایی که داشتن. من یه مثال برای شما بزنم، ایشون وام نمیتونستن بگیرن. خب من ازش پرسیدم که آقا شما چرا وام نمیگیری؟ مثلا ما با هم شروع کردیم هیئت علمی شدیم، 2 سال زودتر از من ایشون هیئت علمی شده بود، من داشتم خونه دار میشدم، ایشون همچنان مستاجر بود. من ماشین داشتم ایشون ماشین نداشت، با هم تقریبا توی تراز بودیم از لحاظ درآمدی و اینا. ما وام میگیرن، خب خیلی از زندگیای ما با وام جمع میشه. چون فهمیدن که اگه من بخوام وام بگیرم بایستی ضامن بیاد برای من ضمانت بکنه. آقا با من شرط کردن که نه ضامن کسی شو نه کسی ضامنت بشه، به خاطر این ضمانه برای شما یک تعلق ایجاد میکنه. شاید خیلی حاضر باشن بیان ضامن شما بشن که یه وامی بگیری، ولی بعدن یه انتظاراتی دارن. همین نداشتن ضامن و امکان نداشتن ضامن برای ایشون باعث شد که ایشون تقریبا هیچ وامی نتونه بگیره. و خب میدونن خیلی از زندگی‌ها بدون وام با سختی، و من میدیدم که ایشون زندگی شخصی خودش علیرغم این حرفایی که تو این فضای مجازی آقایی نمیدونم یه دفعه آقای مستندی درست کرده بود، نشون گفت ایشون 4000 متر زمین توی کیش داره. آقا مصباح، من فردا دیدمش تو دانشگاه، به شوخی بهش گفتم آقا مصباح تو که 4000 متر داشتی خیلی نامردی به ما نگفتی، ما حداقل بریم یه دوره کیش بچرخیم. و به شوخی مثلا ایشون هم خندید. گفتم خب یه کاری بکنین اینا تکذیب بکنین. گفتم میخوایم تکذیب کنیم، از اول تا آخر اون مستند باید تکذیب بشه و یه اداره کل امور تکذیبیات باید بذاریم. به شوخی ایشون گفت خب اداره کل امور تکذیب، انقدر اینا راحت دروغ میگن. یه عده‌ای هم تو ذهنش شاید این باشه میگن خب تا نباشد چیزکی مردم نگوین چیزها. و در مورد آقا مصباح و خانواده حضرت آقا، بنده به عنوان کسی که از نزدیک حداقل با آقا مصباحی که براش این حرفا رو گاهی اوقات میزدن در ارتباطم، تا میگم هیچ چیز نبود. و حتی از اون مواهبی که یه شهروند عادی میتونه برخوردار باشه، در بسیاری از موارد اینا خودشون رو محروم کرده بودن که مبادا ذره‌ای در سلامت اقتصادی و مالی و بعداً معنوی این عزیزان خدشه‌ای وارد